حتی زمان مهاجران این کار میخواستن بکنن که بعد راه کردن. یکی پرچم شیر و خورشیده، دومیش روسریه. جمهوری اسلامی توی پروژه دیرینش هست که این دو مورد رو با عنوان اصلاح طلب ها در قدرت، چون اصلاح طلب ها هم نوکر ولایت فقیه هستن، اصلاح طلب ها هم جناح دیگه نظام هستن، اصلاح طلب ها هم ما دیدیم چه خاتمی، چه روحانی سرسپرده، چه ظریف، اینا سرسپرده ی علی خامنه ای بودن و هستن. اینها پروژهشون بود که این دوتا اوانتاژ رو بدن. اما یک اوانتاژ، یک امکان که اینها باهاش مبارزه میکنن و نخواهند داد و ما بایستی مثل این که بچه هایی که مثل سام رجبی عمل میکنن، بیان یقه مردم میگیرن جلو سفارت، جلو جای کنسرت، چه میگن بگو مرگ بر خامنه ای خمینی، مرگ بر جمهوری اسلامی. حالا یه سنجش دیگه ما باید بذاریم که اون این سنجشه که مهمه، به ما نشون میده که کی تو کادر جمهوری اسلامی برای استحاله کردنش و دزدیدن انقلاب هست نیست. اون چیه؟ اون شعار جناب شرفشاهی استاد عزیز، شعار رضا شاه روحت شاد است. الان ملت ایران که در کوچه و خیابون ملت ایران هم پیرپاتالایی که همونطور که شما بارها فرمودید و همه میدونن، اینهایی که این اسلام رو 1400 سال پذیرفتن، خمینی هم داره میگه، خمینی خودش بود میگفت، نه معاونش بود، نه وزیرش بود، نه سکسس خلیفهش بود، خودش بود میگفت، میگفت ما به خاطر که اسلام رو حفظ کنیم. اسلام چیه؟ دین اسلام هر کی مسلمان نوش جانش، ما نیستیم. هر کی مسلمانه نازش هستش، ما احترامش داریم، ولی تو خونه من اسلام برای ما 1401 سال قتل و خون و جنایت آورده از هر نظری که فکر بکنید. یهودی کشی کرده، مسیحی کشی کرده، زرتشتی کشی کرده، بهایی کشی کرده، چقدر بهایی رو نکشتن و و و. خب خود خمینی میگه برای حفظ این که دین اجدادشه، یعنی به اجداد خودش مربوط میشه، به من و شما مربوط میشه، میگه دروغ بگید، فاحشه‌گری بکنید، مشروب بخورید، هر کاری میخواید بکنید که این یارو بمونه، ما نمیخوایم تو مملکتمون بمونه. حالا رضا شاه روحت شده، آقای شرفشاهی، که این انقلاب به که الان به اوجش رسیده از چند سال پیش تو ایران شروع شد، با همین شروع شد. چرا؟ بچه هم الان همینن. رضا شاه روحانیت رو لباس کرد، اینا میزنن اما ما رو برمیدارن روحانی رو نمیخوان، اومدن تو خیابون این کار میکنن. رضا شاه چادر و چارچور از سر ملت ایران، زن ایران برداشت، آزادی زن، تساوی بیان تو جامعه. بچه هامون هم الان روسری رو نه که بگن برمیداریم، آتش میزنن. رضا شاه روحت شد. آقای شرفشاهی، من اینجا تو پرانتز بگم، من میخوام به یک بانوی بزرگ آریایی که پیش از رضا شاه بانی و باعث اصلی کشف حجاب بود درود بفرستم. اون بانو زرین تاج هست. زرین تاج قرت العین نخستین بانوی آزاده بود که در این یکی 200 ساله اخیر رفت در دشت مغان که اون کنگره زرتشتی و اهورایی خودش گذاشت و اونجا از نور صحبت کرد و از خورشید و غیره. زرین تاج نخستین کسی بود که روسری و چادر و چارچور رو اونجا برداشت و همه زدن هم خواست که این کار رو بکن. بعد از اون رضا شاه این کار رو دنبال کرد. حالا رضا شاه یه کار دیگه، کار زیاد کرده. من یه بار این فیلمی هست که تلویزیون من و تو ساخته و پخشش هم کردن مستردی، ببینید اون آخر فیلم حدود 50 تا کارهای جدید مدرن و خوب رضا شاه رو تیت کرد. از جمله مثلا کشتن ساداتی بود که اینا سادات تازی اومده بودن و تبعیض نژادی و آپارتاید رو تو ایران حاکم کرده بودن. رضا شاه گردن اینا رو زد. رئیس اینا رو که همه میشناسن آقای حسن مدرس بود. حسن مدرس رئیس وقت قطب سادات تازی در ایران بود، ایشون اون رو کشت. کسای دیگری هم کشت که اینجا به اون اسم، مثل سید فیروز نصرالله، نصر الدوله مثلا، یا سید محمد بیرجندی که به نام تدین مشهور شد، نکشتش چون زود توبه کرد، و یک عده دیگه رو. اینها به همین خاطر مخالفن. الان سادات تازی شعار میدن علیه رضا شاه سال هاست. یا مثلا نکته بسیار مهم دیگه استاد شرفشاهی اینه که مردم ما هم الان درست مثل رضا شاه که با دین تازی مبارزه کرد، میگن بیزارم از دین تو، نفرین با این تو. و مورد بسیار مهم، رضا شاه استاد شرفشاهی هرچند کوتاه با امریکا جنگ کرد، با انگلستان جنگ کرد،
با روسیه میخواست وارد جنگ بشه که ترتیب شده دادن. خب این موارد دیگه زیاده که نمیخوام چون وقتمون کمه اشاره کنم بهش. پس اینو میخوام بگم هر کس که بیاد بگه رضا شاه رو حد شد و نبایستی بگید، این کس هر کس میخواد باشه، هر کس میخواد باشه، بدونید که تو این کادر قاسم سلیمانی و پولهای خارج از کشور تو این سالها بوده و اینها ماموران پنهان جمهوری اسلامی هستن، همونطور که خود خمینی اشاره کرد اینها جاسوسایی هستن. بیشتر اینها هم من ارادت بسیار دارم به سیدهای عزیز، خود اینها میدونن. الان به فخر سادات عزیز حجازی شنیده بودم از جهان رفته، به حسین حجازی عزیزم همدردی خودم رو پیشکش کردم. در پاریس در سر تا سر جهان من دوستان سید بسیار دارم، براشون احترام بسیار قائلم. دکتر کوروش آریامنی، سید رضا مظلومان سید بود، ما با سید مخالف نیستیم، با این سادات تازی که در کادر حزبی حکومتی برای نابودی ایران اومدن دارن کار میکنن و یه جور پنهان کار میکنن، همین هایی هستن که الان جو وقت نمیشه ولی قبلا پخش کردیم. دو تا سید که هر دوتاشون الان زندن، آقای اصلان افشار، ایشون گفت همه کاره محمد رضا شاه عزیزم که اینها اون برگه رو دادن به زور پادشاه بخونه و شاه رو ثابت کردن. دو تا سید. پس سیدهایی که تشکیلاتی کار میکنن اینها همونطور که خمینی گفت جاسوس هایی هستن که امکان داره بیخ گوش شما، بیخ گوش من، بیخ گوش هر کسی باشن، من بهشون اخطار میکنم. به خاطر این اخطار میکنم که نسل نو و جوان ما اصلا مثل گذشته ها فکر نمیکنه. همینی که هست دیدیم روسری میسوزونه، بیزار از دین و و و. من آقای شرفشاهی یک مثال بزنم بعد به فرمایشات شما گوش میکنم. اون مثال اینه، چون همه میدونن ارادت من و شهبانوی عزیزم که از 5 سالگی من عاشقشم، دوستش دارم، از 5 ساله بودم، من ایشون اومد مشهد رفت جزام خونه، من باورم نشد، داداشم من برد اونجا، دیدم این زن اومده تو جزامی ها. از همونجا من فرح رو دوست دارم، بهش علاقمندم. در طول تاریخ هم همه دیدن که چقدر فداکاری نسبت بهشون من داشتم و و و غیره. میخوام بگم شهبانوی عزیز فرع پهلوی تغییر کرده در همین رابطه شعارهای مردم. ایشون خودش تاریخ 1401 تازی رو دیگه استفاده نمیکنه، از یک سال پیش شاهنشاهی رو استفاده میکنه. دوم این که ایشون اومده تایی چند مصاحبه که از تلویزیون من تو پخش شد، الان روی اینترنت هست هم میتونم برم گوش کنم، به مادر خودش انتقاد کرد، فریده دیبا که نقش مهمی در آخوندبازی در تشکیلات دربار داشت و همین سر برادرش هم کسی که اونو میده ایشون میخونه، شاه میخونه، گفت مادر من حتی به زور میومد به من میگفت که بریم روزه عبالفز بریم اونجا دارن چه میکنن، میگفت مادر من میمد میذاش روزه لب بزنم و این حرفا و فلان. خب یعنی همون. و بعدم به شهبانو شما نگاه کنید، تمام این سفرهایی که در دنیا رفته عکساشو وقتی نگاه میکنید در اکثریت اینهایشون پوشش سر داره، یعنی یا کلاه سرشه یا یک روسری به گونه سرشه. من با استادان ما در فرانسه ها اسماشون رو نمیخوام بیارم، با چندشون رفیق بودم که یکیشون شهبانو اصلا بهش رسید که ایف سن لوران، میگم ایف سن لوران که در دنیا مشهور شد به خاطر بود که لباسه شهبانو رو ساخت و بعد ایشون شاگرد کریستیان دیور بود، از پولی که شهبانو بهش داد تو شانزلیزه مغازه و کرد، حال ایشون مورد برحال. همواره اینا به من میگفتن، میگفتن شهبانو انقدر زن نازنینیه که میگه همیشه لباسای من پوششی باشه، یعنی سکسی نمیپوشید، ولی الان نسل جوان ما سکسی میپوشه، یعنی میاد سکسی میاد تو خیابون. همین مشکل شاهزاده با بچه های خودش داشت، بچه های خودش با خانمش اختلافاتی داشت، چون نور عزیزم بچه های دیگه لباس سکسی میپوشیدن، ایشون شاید یکیشون نمیخواست. ولی میخوام بگم این نسل، نسل جدیده، نسل جدید با قدیم از هر حسش فرق میکنه. هر کسی که بخواد مانع دادن شعار رضا شاه روحت شاد بشه، اینها چون پرچم برای رژیم مهم نیست، پرچم شیر و خورشید 2700 سال در تاریخ ایران پیشینی داره از زمان مادها، من منتشر کردم سندشو که در موزه همدان هست و اینها در از قدیم میخواستن اصلا این کارو بکنن. چرا؟ چون میخوان سر مردم رو گرم کنن، کلاه بذارن. الان یادتون باشه سر ما رو میخوان کلاه بذارن با آدمایی که کاشتن با پولهای میلیارد میلیاردی که عرض کردم بهتون چجوری تیه این سالها. اینه که گول نباید بخوریم. شعار اصلی ملت ایران چیست؟
این هست که رضا شاه رو حذف شد. هر کس اومد با این خواست مخالفت بکنه و حذف رضا شاه رو بدون دشمن ایرانه. نکته پایانی جناب استاد شرفشاهی عزیزم، ایران با شهریاری زنده است. شهریاری رو من استفاده میکنم نه جمهوری و نه پادشاهی و سلطنتی. همچنان که به رضا پهلوی عرض کردم، از این بعد ما میگیم پرنس رضا پهلوی، که اگر فردا خواستیم گوشی کسی رو در اطرافش بگیریم، بدونیم که فاز جدیدی رو زنان و دختران آریایی وارد شدن در ایران. اون فاز جدید رضا شاه روحت شاد قطعی هست باش. استاد شرفشاهی عزیزم، این رو که میخوام بهتون بگم اون اینه که رضا شاه روحت شاد یعنی همه آنچه مردم سلحشور ایران امروز در کوچه و خیابون فریاد میزنن، که اصلش ضدیت با پدر مادر شد. اصلش ضدیت با پدر مادر شد. پدر مادرها وقتی که دختراشون رو میبینن تا شکم لباس پوشیده، آستینش دیده میشه، چه میشه اینا هران هم مخالفون، اینا رو بدکاره میدونن. این حرامزاده های پلید مثل وزیر فلانش، مثل شهردار تهرانش، مثل رسایی که میان بچه های ما رو فاحشه میخونن، با پدر مادر اینها که نمیان پشتیبانی کنن از اونجا به کوچه و خیابون بیان یکی هستند. چرا؟ چون نمیفهمن، درک نمیکنن نسل نو و جوان امروز رو که اینها در زمانه و دوران جدیدی زندگی میکنن که پیرپاتالاب باید بدونن تموم شد و رفت. زمانه جدید است استاد شرفشاهی، و رضا شاه روحت شاد یک مسئله اصلی است. شهریاری که ما میگیم، شهریاری یعنی یار ایران شهر بودن، یعنی کسی که یار ایرانه. یار ایران شهر باید باشه که موزاییک ایران رو بتونه حفظ کنه. ما با جمهوری هایی که بخواد 3 سال 4 سال بخواد بیاد نمیتونیم وحدت و همبستگی ایران رو در البته هر کسی نظر خودشو میتونه بده. من در آینده هم خواهم که چرا رضا پهلوی رو مجبورش کردن بیاد چه بکنه. رضا پهلوی رو مجبور کردن که بگه من نمیخوام شاه بشم، ولی شهریاری عامل وحدت و همبستگی کلی طوایف ایران هست که لازمه اصلی ایرانی بودن. بله، بسیار ممنون از شما. رضا شاه رو بیشتر در حال روحت شاد میگن به خاطر اینکه با آخوند مبارزه میکرد، برای اینکه لگد میزد این آخونده رو بهشون هم بعد ویران میگفت آقا اینجا شما الان من یک واقعا این ویدیو رو نگاه بکنین ببینین، روزی بود که اسلام واسه این دهن و نونی نداد، اینا همشون لاغر و در حال وضعیت خوبی نداشتن، دست شهبانو رو میبوسیدن، اینا الان همشون چاق و چلن پولدار شدن. این ویدیو رو در حال گذاشته بودن وسط های برنامه که پخش کنیم، الان آخر برنامه گذاشتن. و از شما بسیار سپاسگزارم آقای سیاوش عربستای عزیز که مطالب بسیار جالبی رو در این برنامه ها که ما داریم با هم مطرح میکنین. و رضا شاه و حال یک پادشاهی بود، ترقی‌خواه و اولین چهره‌ای بود در ایران زمین که حتی اول همه دختر و خانواده خودش و همسرش و روسریاشون و نام لباسای اسلامیشون رو کنار گذاشت، همشون آورد که بقیه یاد بگیرن و بدونن. مدرسه هم باز کرد و اینا رو هم فرستاد با همین شکل در مدارس هم تحصیل کردن. مرد بسیار گرامی بود، ایران ساز بود و با همین دولت انگلستان هم مبارزات جانانه ای کرد. از شما بسیار ممنونم آقای سیاوش. استاد شرفشاهی 30 ثانیه آخر اینه که عکسی هست آقای شهرتی اگه داره نشون بده، یه خبر امنیتی مهم، دبیر شورای امنیت ملی روسیه نیکولا پاتروچوف الان امروز وارد ایران شد با علی شمخانی. علی شمخانی که رئیس شورای امنیت ملی ایران نوکر صدام حسین بود و صدام حسین نوکر روسیه و اتحاد جماهیر شوروی بود، اینها امروز جلسه داشتن. اگه عکس آقای شرفشاهی شهرتی بتونست، یارو یه جوری جلو شمخانی نشسته که یعنی تو نوکر مایی. اینا خودشون رو نیروهاشون رو نتونستن مردم رو سرکوب کنن، رئیس شورای امنیت روسیه رو آوردن تو تهران که اون کمکشون کنه. با سپاس از مهرتون، روز شب خوش. بسیار ممنونم، سپاسگزاری میکنم. بینندگان عزیز،
برنامه ما در اینجا پایان گرفت. همراه آقای سیاوش عبستا، دکتر قلعه‌گزدو و امیر شهرتی کارگردان برنامه با شما خداحافظی میکنیم و تا هفته آینده شب و روز خوشی رو برای همه شما آرزو دارم. بدرود تا درود دیگر.